یادتونه دیشب قندتون بالا بود؟ لطفاً دیگه شکر نخورین. دکتر گفته شکر برای شما مثل زهره. این حرفو نزن. قند من از بیمحلی پسرمو زیاده، روی عروسام بالا میره. تقصیر شکر بیچاره چیه؟ دیگه بدون شکر واسم چایی نیار. وگرنه از این به بعد میگم زینت برام بیاره. باشه ناراحت نشین، الان میارم. دختره مکار. پاشو دیگه، چقدر میخوابی؟ ای بابا چی میگی؟ خیلی وقت نیست که خوابیدم، زود بیدارم میکنی سرم درد میگیره. همینجوری میخوابی که چاق میشی. بفرمایید. حنا پاش